3 تغییر پنهان که زندگی زناشویی شما رو تهدید میکنه. در دنیای امروزه 3 تغییر عمده‌ای در زندگی زناشویی اتفاق افتاده که بنیان زندگی زناشویی رو سست میکنه. اول، کاهش تفاهم بین زن و مرد. در دنیای امروزه وقتی زن و مرد با هم ازدواج میکنن و با هم وارد یک زندگی و یک رابطه تازه میشن و زیر یک سقف با هم قرار میگیرن، کم کم متوجه میشن حرف همو نمیفهمن. تفاهمات بینشون کم میشه و احساس میکنن بعد از مدتی با یک غریبه ازدواج کردن. و در نتیجه به نکته دوم میرسیم، کاهش عزم راسخ برای متأهل باقی موندن. در زندگی زناشویی افراد به محض اینکه دچار مشکلات و بن‌بست‌های جدی در زندگی زناشویی میشن، اولین راه حلی که بهش فکر میکنن طلاق هستش و فراموش میکنن که طلاق خود فرد رو وارد بحران پایان ناپذیری به اسم بحران طلاق میکنه. بحرانی که مانند یک تروما تمام زندگی فرد رو کنترل میکنه، افکارش رو، احساساتش رو، تمام مسیر زندگیش رو کنترل میکنه. گاهی وقتا افراد به این فکر میکنن اشکال نداره، من طلاق گرفتم میتونم یک زندگی جدیدی رو شروع کنم، ولی فراموش میکنن که تمام گذشته اونها اگر درمان نشن قدم به قدم با اونها خواهند بود. و سومی، افزایش توقعات غیر واقع بینانه. در مسیر زندگی زناشویی گاهی وقتا با باورهای اشتباه وارد زندگی زناشویی میشیم و بر این باور هستیم من ازدواج کردم که خوشبخت بشم و در نتیجه تمام اون آرزوها، خواسته ها که در خانه پدری خودمون داشتیم، بر این باور هستیم که وقتی با همسر خودم ازدواج کنم من میتونم اونها رو در اونجا به دست بیارم و در نتیجه دچار مشکلات جدی‌تری میشیم و قدم به قدم در زندگی زناشویی با بن‌بست‌های روبرو میشیم. اگر امروز شما اون کسی هستید که دچار چنین مشکلاتی هستید، اولین راهکار آگاهی پیدا کردنه و دوم کمک گرفتن برای مسیر زندگیمونه.